چند سالی است که ایسوس در تلاشه تا بتونه بازار لپتاپ ها رو در اختیار خودش قرار بده. این لپتاپ یعنی ایسوس K571 GT لپتاپیه که ایسوس باهاش میتونه تمام رقبا رو به راحتی شکست بده. تقریبا از زمانی که سونی از دور بازار لپتاپ ها و رقابت لپتاپ ها خارج شد و برند وایو رو به شرکت JIT واگذار کرد، دیگه تقریبا تمام برندهایی که پایین تر از سونی بودن تلاش کردن تا جایگاهش رو بگیرن. ایسوس هم تو این مدت تلاشش کرد و تونست رقابت خیلی خوبی رو شروع کنه و موفقیت زیادی رو کسب کنه. پیشنهاد میکنم کانال ما رو سابسکرایب کنید و اگر که میخواید برنامه‌های بعدی ما رو از دست ندین حتما زنگ بغلش هم بزنید. توی سال 2019 تقریبا تمام لپتاپ هایی که معرفی شدن مجهز به پرزنده های نسل نهم اینتل بودن و تقریبا تمام برندهای لپتاپ دنبال نمودن از قدرت بالای پردازشی این سی پی یو ها توی لپتاپ هاشون استفاده کنن. این مدل پردازنده ها تو مدل i7 12 مگابایت کش دارن و 6 هسته پردازشی که باعث میشه قدرت خیلی خوبی رو به این لپتاپ ها بده. اما امسال قیمت پایینتر سری اچ اینتل باعث شد که برندهای بیشتری و لپتاپ های بیشتری توی مدل های میان رده خودشون از این سی پی یو استفاده کنن و استفاده از این سی پی یو یعنی لپتاپ های میان رده قوی تر نسبت به سال گذشته. اینا همین الان باید بهتون بگم. ایسوس K571 GT لپتاپی که تقریبا هر کاری بخواید رو براتون میتونه انجام بده و توانایی انجام هر کاری و اجرای هر بازی رو براتون داره. یکی از مزایای مهم این لپتاپ اینه که نه تنها از مدل‌های i7 و i5 نسل نهمی اینتل پشتیبانی میکنه، بلکه از کارت گرافیک های 1050 و 1650 انویدیا پشتیبانی میکنه. کارت گرافیک هایی که برای اجرای بازی ها با رزولوشن 1080 واقعا گزینه خوبی هستن. این کارت گرافیک ها با 4 گیگابایت حافظه میتونن به راحتی تقریبا هر بازی براتون اجرا کنن. مثلا بخوام بهتون بگم بازی رینبو سیکس سیج روی این کارت گرافیک و روی این پردازنده که روی این لپتاپ قرار داره تا 100 فریم در ثانیه براتون بازی میتونه اجرا کنه روی تنظیمات های و یه مقدار حالا میشه گفت بیشتر از های، که خب این یه امتیاز خیلی بزرگ برای این لپتاپ محسوب میشه. یا مثلا بازی ایپکس لژندز حدوداً بستگی به فضایی که داره رندر میکنه و پردازش میکنه میتونه بین 80 فریم تا 100 فریم توی تنظیمات اولترا برای اون بازی پلی کنه و این خب خیلی امتیاز بالاییه. مخصوصا این که اگه بتونید مدل بالای این لپتاپ سفارش بدین و خریداری کنین میتونید از صفحه نمایش 120 هرتز استفاده کنین که واقعا لذت بخش بازی کردن باهاش و کار کردن باهاش. اما خب جایی که ممکنه مقدار خوب نتونه اجرا کنه بازی پابجی روی تنظیمات های تقریبا بشه گفت یا حالا یه جورای اولترا های روی 60 فریم اجرا میکنه و من فکر کنم این مشکل بیشتر به پابجی برمیگرده، چون میشه گفت این بازی اپتیمایز نیست درست و یه مقدار مشکلات برنامه‌نویسی شاید داره و بازی سازیش اونجوری که باید دقیق نیست. بخاطر هم بازی خیلی سنگین‌تر از چیزیه که باید باشه. حالا اگه بازی ها بگذریم بریم سراغ رندرینگ، این لپتاپ بازم پرفورمنس خوبی بهتون میده. من اپلیکیشن های ادوبی رو تست کردم، پریمیر و افتر افکت. توی پریمیر خب یه دونه فوتیج 10 دقیقه‌ای 1080 رو در عرض حدوداً کمتر از 10 دقیقه برای من رندر گرفت و خب پرفورمنس خوبیه به نسبت، چون توی لپتاپ قبلی خود من مثلا اونجا اگه می‌خواستم همچین چیزی رو رندر بگیرم حدود نیم ساعت 40 دقیقه طول می‌کشید. اما خب یه چیزی که احساس می‌کنم باگ پریمیر بود و دیده بودم من توی این لپتاپ اینه که سی پی یو بیشتر از 30% اینا استفاده نمیشه. قطعا اگر که ادوبی از 70% سی پی یو من استفاده میکرد من به راحتی شاید کمتر از 2-3 دقیقه یه دونه فوتیج 10 دقیقه 1080 رو میتونستم رندر بگیرم. ولی خب میگم شاید این باگ پریمیر بوده و توی نسخه 2020 همچین اتفاقی افتاده، اگه آپدیت کنیم درست بشه. اما خب چیز دیگه‌ای که وجود داره اینه که تو اپلیکیشن افتر افکت من یه سری موشن و افکت های انیمیشنی رو رندر گرفتم و این رندر توی حدوداً باز 10 دقیقه واسه یک فایل 2 دقیقه‌ای انجام شد. برای مثال بخوام بهتون بگم لپتاپ قبلی من که سی پی یوش i7 4700 HQ بود و 762 گیگ هم کارت گرافیکش بود، یه همچین فوتیجی رو که از افتر افکت می‌خواستم رندر بگیرم نزدیک 3-4 ساعت طول میداد که برام رندر بگیره. اما این لپتاپ در عرض 10 دقیقه اونو برام رندر گرفت.
و خب یه امتیاز خیلی بزرگ براش محسوب میشه که میتونید راحت هر موشنی رو تقریبا توی افتر افکت روش کار کنید و مشکلی به وجود نیاد براتون. به صورت ریال تایم میتونه تقریبا هر انیمیشنی براتون باز کنه و حالا ممکنه لازم بشه اونو در حد مثلا 1/3 یا 1/4 رزولوشنش رو بیارید پایین‌تر که ریال تایم بده، ولی خب به هر حال هم که میتونه انجام بده یه امتیاز بزرگ برای لپتاپ میان رده محسوب میشه. کیفیت ساخت و بدنه این لپتاپ هم به نظر من از هم رده‌های خودش بالاتره. چرا؟ چون که من خب لنوو L340 که هم قیمت و هم رده اینه با دل سری 3000 اینسپایرونش رو مقایسه کردم با این لپتاپ، اونا جفتشون یه حالت پلاستیکی نچندان جالبی رو بهم دادن، ولی خب این لپتاپ وقتی که روشو دست میزنیم حس خوبی بهم میده. من دقیق پیدا نکردم که جنس روی این لپتاپ چیه، ولی اون چیزی که من حس میکنم که این منگزیومه و بقیه لپتاپ غیر از در پشتی اون از پلاستیک ساخته شده. زیاد بد نیست، انتظاری نمیشه از لپتاپ تو این قیمت داشت، ولی خب قطعا ترجیح میدیم که لپتاپ اون از منگزیوم یا آلومینیوم ساخته شده باشه که خب یه حس بهتری بهم اومده وقتی باش کار میکنیم، ولی تو این قیمت نمیشه انتظار زیادی داشت. ایسوس توی کاپ 571 از این نمایشگر IPS LCD به همراه LED بکلایت استفاده کرده و زاویه دید این لپتاپ واقعا خوب باشه. همچنین این صفحه نمایش 120 هرتزه که توی کار کردن باش واقعا لذت بخشه. وقتی که اسکرول میکنید توی وب یا کلا اصلا کار میکنید با این صفحه نمایش، یه حس خیلی خوبی بهتون میده. من واقعا عاشق صفحه نمایش 120 هرتز و 90 هرتزم و کاش همه استفاده کنن. حالا جدای از این مدل های بالاتر مثلا زفیروس اینا هم 240 هرتز دارن یا حتی یه دونه زفیروس اس جدید ایسوس داده که 300 هرتزه و واقعا دوست داشتنیه. این صفحه نمایش میشه گفت گرون قیمت 120 هرتز نیست. این صفحه نمایشی که زیاد هزینه برای ایسوس بر نداشته برای اینکه توی این لپتاپ بذاره و به خاطر همین وقتی که خب کل صفحه سیاه باشه یا توی حالت دارک مود از اپلیکیشن ها زیاد استفاده کنید، یه مقدار ممکنه گاهی اوقات اسکرین فلیکرینگ رو ببینید. اونم به خاطر اینه که صفحه 120 هرتزه و اگه هرتزش رو بیارید پایین این مشکل حل میشه. ولی خب از یک لپتاپی که $1000 قیمتشه نمیشه انتظاری یک صفحه 120 هرتز گرون قیمت رو داشت و من اوکی ام با این قضیه، ولی ممکنه یه سری اوکی نباشن. این صفحه 120 هرتز بودنش جذابه، ولی این که اسکرین فلیکرینگ داره یه مقدار ممکنه ناامید کننده باشه. کیبورد این دستگاه هم از سری چیکلته که کی ترول پایینتری نسبت به مکانیکال داره، ولی خب از باترفلای بهتره. این کیبورد به نظرم کی ترولش از لپتاپ های عادی که تو بازار موجوده کمتره. فکر کنم 1.2 میلیمتر و 1.4 نیست، به خاطر اینکه وقتی که کلیک میکنیم روش واقعا احساس میکنیم که کمتر دکمه ها فرو میره و من حسم بهش یه حس خوبه، بیشتر اینو دوست دارم، سلیقه‌ام بیشتر به اینه، چون اصلا من مکانیکال کیبورد دوست ندارم. خیلی ممکن سلیقه‌شون نباشه، ولی من ترجیح میدم که خب کیبوردم همینجوری باشه. دوستش دارم چون که هم صدای کمتری داره تولید میکنه، همین که حس بهتری موقع تایپ بهم میده. اما توی بازی کردن میشه گفت یه مقدار ممکنه با مشکل بر بخورین، چون حسی که باید بهتون بدن نمیده، ولی در کل خوبه، کی ترول خوبی داره و دکمه رو وقتی کلیک میکنید مشکلی بر نمیخورید. سرعت کیبوردش خوبه، وقتی که سری تایپ میکنید کلمه جا نمیمونه و کلا من از این کیبورد راضیم. ترک پد این لپتاپ هم ترک پد خوبیه، برعکس خیلی از لپتاپ های ایسوس که ترک پد خوبی ندارن. این ترک پدش من دوست داشتم. از مایکروسافت پرسیژن درایور هم پشتیبانی میکنه که خب خیلی مزیت بزرگی براش محسوب میشه و یه دونه فینگرپرینت اسکنر بالا سمت راستش داره که برای باز کردن دستگاه با ویندوز هلو استفاده میشه و واقعا سرعت باز کردن دستگاهتون اندازه دکمه های فیزیکی اثر انگشتی گوشی هست. اگر که از این لپتاپ خوشتون اومده میتونید از لینکی که توی توضیحات براتون میذاریم برید مشخصات اون رو ببینید یا حتی خریداری کنید. این لپتاپ کولینگ خوبی داره و برای خنک‌سازی 2 فن داره که این 2 فن به خوبی کارشون رو انجام میدن. یه هیت پایپ هم داره که بین این 2 فن قرار گرفته و از روی سی پی یو جی پی یو رد میشه که خب گرما رو به خوبی به فن ها منتقل میکنه و اون فن ها به خوبی به بیرون منتقل میکنن. اما خب یه چیزی که منو نگران میکنه اینه که توی این لپتاپ گرما که خارج میشه مستقیم به صفحه نمایش میخوره، یعنی خروجی فن کاملا به سمت صفحه نمایشه و یکاش از پشت لپتاپ گرما خارج میشد، ولی خب اینجوری نیست و من نگران این قضیه‌ام که صفحه نمایش این لپتاپ
توی کاربری سنگین و طولانی آسیب ببینه. این لپتاپ یه اپلیکیشن هم داره به نام مای ایسوس. توی این اپلیکیشن میتونید یه سری کارا رو مدیریت کنید، مثلا مدل فن‌ها رو بذارید روی اتو یا توربو که توی اتو خودش تشخیص میده که فن چه جوری کار کنه تا چه حد کار کنه. توی توربو هم بای دیفالت خودش تنظیم میکنه که بتونه کلا تمام قدرت فن رو استفاده کنه و سی پی و جی پی یوتون رو خنک نگه داره. میتونید اون رو برای زمانی که میخواید رندر بگیرید استفاده کنید. یکی چیزایی که من در مورد این لپتاپ خیلی دوست داشتم وزن پایینش بود و پرفورمنس بالایی که در قبال این وزن پایین بهم میده. واقعا دوست داشتم این پرفورمنسشو و این وزنش هم واقعا برام خیلی خوب بود، چون لپتاپ قبلی وزنش زیاد بود و کلی مشکل برام به وجود آورد و این لپتاپ وزنش حدوداً 1 کیلو از اون کمتره و واقعا باش راحتم. از اون ور حافظه 512 SSD و 1 ترابایت HDD که روی وجود داره باعث شده من خیالم راحت باشه از اینکه خب لپتاپ زیاد پر نمیشه. همچنین این لپتاپ 16 گیگابایت رم داره که متاسفانه 8 گیگابایتش آنبورده و 8 گیگابایتش قابل ارتقاست و خب یعنی اینکه این لپتاپ نهایتا تا 24 گیگ رم میره، در حالی که مثلا اگه برید مدل گیمینگ یعنی STX G رو بخرید که با حدودا همین قیمت قابل خریده تا 32 گیگ رم میتونید ارتقا بدید و به نظر من یکی از مشکلات این لپتاپه. اما خب اون هارد و SSD رو که با 2 تا درگاه M2 و SATA میتونید به راحتی عوض کنید و تعویض کنید و خیلی هم کار راحتیه، فقط یه باز کردن و تعویض اوناست. جدای از اون این لپتاپ قابلیت تعویض کارت وای فای رو هم داره که اگر که حالا بعداً مثلا چند سال این لپتاپ رو نگه داشتین خواستین کارت وای فای جدید بهش بزنید به راحتی میتونید کارت وای فایشو بردارید و جابجا کنید. این لپتاپ پورت‌های خوبی داره ولی خب یه جایی این پورتاش ناامید کننده است. کجا؟ اونجایی که ایسوس به جای اینکه 3 تا پورت تایپ A USB 3 بذاره اومده 2 تا USB 2 گذاشته و یه دونه USB 3 که خب این به نظرم یکی از بزرگترین مشکلات این لپتاپه و عملا شما 2 تا پورتتون فقط میتونه برای موس کار کنه یا مثلا برای چیزایی که میخواید وصل کنید دانگل و اینجور چیزا و کاربرد خاصی نداره. نمیتونید هارد اکسترنال وصل کنید با وسعت 10-20 مگ نهایتا ازش خروجی بگیرید. ولی خب در کل پورتاش خوبه. یه پورت USB C داره که USB 3 و 1، یه دونه SD کارت اسلات داره که اونم خوبه و درگاه جک هدفون و پورت لن که واقعا پورت لن به نظرم یک نیاز برای لپتاپ ها و کاش لپتاپ ها اونو حذفش نکنن. این لپتاپ عمر باتری نسبتا خوبی داره. روی حالت های پرفورمنس که هم از سی پی یو هم از جی پی یو استفاده کنه حدودا 2-3 ساعت بهتون باتری میده، ولی روی حالت مثلا بالانس بخوایم بذاریم تا 5-6 ساعت شاید 7 ساعت بستگی به کارکردی که از لپتاپ میکشین میتونه بهتون باتری بده و خب به نظرم عددهای خوبی ان این عددا. این لپتاپ شارژر 150 واتی هم داره که خیلی کوچیکه و خیلی سبک و جمع جوره و واقعا سایز و جمع جور بودنشو دوست داشتم. سبک هم هست، وزنش خیلی خوبه و لپتاپ به سرعت میتونه شارژ کنه و به نظرم برای این لپتاپ کافیه. در کل کا 571 جی تی به نظرم لپتاپیه که میتونه تقریبا همه رقباشو تو بازار شکست بده. لپتاپیه که از لحاظ کیفیت ساخت لپتاپ خوبیه. لپتاپیه که از لحاظ کولینگ لپتاپ خوبیه. اما یه سری مشکلات داره که این مشکلاتش رو به قیمت پایینی که داره توی بازار میتونیم ببخشیم. قیمت پایین توی بازار جهانی منظورمه که حدود $1000 و توی $1000 واقعا لپتاپ بهتر از این سخت پیدا کردن. خیلی ممنون که این برنامه رو دیدین. اگر که این برنامه رو دوست داشتین میتونید ما رو توی یوتیوب و آپارات لایک و سابسکرایب کنید. همچنین اگر که دنبال این هستی که ما بیشتر در ارتباط باشیم میتونید تو شبکه‌های اجتماعی با یوزر @شکست ما رو پیدا کنید. نظرتون در مورد ایسوس کا 571 جی تی چیه؟ نظرتون کلا در مورد ایسوس چیه؟ لنوو، MSI، برندهای دیگر دوست دارین یا ایسوس؟ حتما برامون کامنت کنید.